پرنسس قصر، دختر سلطان سلیمان، شاه دخت زیبای عثمانی، مهریما سلطان، شاه دخت عثمانی یا قاتل. مهریما سلطان برخلاف مادرش که تا آخر عمرش محبوب و سوگلی سلطان سلیمان بود، هیچ وقت رابطه عاشقانه خوبی رو تجربه نکرد و از این جهت سرنوشت بدی داشت و بیشتر اوقات غمگین بود و خیلی تحت فشار بود. مهریما چند رابطه عاشقانه بی سرانجام داشته و در آخر به دستور مادرش با رستم پاشا ازدواج کرد. مهریما در زندگی شخصیش هیچ وقت شاد نبود، اما بزرگترین حامی و پشتیبان مادرش شد. تو سیاست و زرنگی مهریما یه جورایی خرم سلطان دوم محسوب می شد. تو فیلم حریم سلطان شاهد این صحنه هستیم که وقتی خرم دختر به دنیا آورد، مادر شاهزاده مصطفی بسیار خوشحال شد که خرم برای تاج و تخت پسرش رقیب به دنیا نیاورده، ولی غافل از این که همین دختر بزرگترین حامی مادرش میشه و باعث نابودی دشمنان خرم میشه. وقتی که ماهیدوان سلطان مادر شاهزاده مصطفی برادرش مهمت را به قتل رسوند، مهریما سلطان انتقام خون برادرش را گرفت و بر علیه شاهزاده مصطفی توطئه چینی کرد. البته اینکه ماهیدوان سلطان باعث قتل مهمت شده واقعیت تاریخی نداره. مهریما خواهر مورد علاقه شاهزاده مصطفی بود و مصطفی او را بسیار دوست می داشت، ولی مهریما همیشه طرف مادرش بود و به این مهر برادری پشت کرد. در جنگ قدرت بین شاهزاده مصطفی و پسران خرم، مهریما به همراه خرم و رستم پاشا نقشه به حذف شاهزاده مصطفی کشیدند. مهریما با برداشتن مهر مصطفی و نامه‌ای توطئه چینانه توانست سلطان سلیمان رو گول بزنه که مصطفی یک خائنه و سلیمان هم دستور قتل شاهزاده مصطفی رو میده. قتل مصطفی با توطئه خواهرش و به دستور پدرش بسیار بیرحمانه بود و یکی از دردناکترین صحنه‌های سریال حریم سلطان بود و مهریما باعث قتل شاهزاده مصطفی شد. خرم برای حفاظت از فرزندانش همیشه سعی بر حذف شاهزاده مصطفی داشته، ولی اگه مصطفی پادشاه میشد سرنوشت بهتری در انتظار فرزندان خرم بود. به نظر شما ثروت و جایگاه ارزش اینو داره که خواهر و برادر به جون هم بیفتن و همدیگر رو از پا در بیارن؟ امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب کانال یادتون نره.